بله تمام موضوعات. اگر فقیه جامعه شرایط حکم کرد حکم نافذه. وقت یکیش هم هلاله که در باب هلال اگه حکم کرد و کسی راستی شک داره که ثابت شده یا نه، بنابر مشهور معتبر منم قبول دارم. از باب اینکه حکم اذا حکم به حکمنا اطلاق داره، فقط در احکام نیست. جماعتی که خیلی هم نیستن، تو متأخرین کمن. حاشیه های عروه رو ببینید، یه عروه که 41 حاشیه داره شاید 4-5 تا حاشیه باشه که میگن نه، حکم حاکم در موضوعاتی که باب قضا نباشه، نه اینکه نزاع خلاف باشه، میگن حجت نیست. و یکیش هم هلاله دیگه.